یه دونه AMG GT داره اینجا با مشکل گتریب، یعنی گیربکسش مشکل داره، رفته رو نوتلاوف. اینجاست که صاحبش بدبخت شد. الان رو دروک ونتیل، یه دونه از سوپر ونتیلاش، یعنی ونتیلای توی گیربکس مشکل. دقیقا گیربکس اینجا نصبه. بعد اینجا یه سری کارا روش انجام دادن، معلومه چون پیچ روغنا پیچاشون تعویض شده و اینجا ما سیلیکون اینجا رو میبینیم که اینو باز کردن. 100% یه تعمیراتی روش انجام شده، نتونستن درستش کنن و صاحب ماشین رو آورده پیش ما الان.